سلام علیکم مردم سربلند تاجیک. این حال ما در شهر شیمکن در قزاقستان حضور داریم. در حقیقت طوری که ما دیدیم قزاقستان شهرک آباد، شهرکی که دهقانیش بسیار چاره‌داری به نهایت زیاد بر زیاد در اینجا به چشم میرسد. به نهایت هم مسجدها را بسیار مشاهده کرده می شود. به نهایت بسیار همین رهبرها که جای میریم هم خیلی مسجد زمانوی شد. مسئله خوراک دام علاقه پیش رفتن. به نهایت خوراکای با مزه با طعم دل. شهر جتسای جیپت جولا. خوش آمدید دوستان، خوش آمدید. ما راستی طول 2 روز بود در این شهر مهمان بودیم. به نهایت به من پسند آمد. انسان‌های خوب و خوراک‌های ناتکرار و حلاوت هم بردیم. زنده و سربلند باشید. پرش رو در یوتیوب کانال ما در اومده تماشا کنید.